آبادی ظاهرا این منزل 4 است. هادی هم به من قول داد که در این منزل او را ببینم، پس باید عجله کنم. پس هادی کجاست؟ هادی دردم از یار است و درمان میزن، دل فدای او شد و جان میزن. دردم از یار است و درمان میزن، دل فدای او شد و جان میزن. چون سرآمد دولت شب‌های بس بگذرد دوران هجران میزن، بگذرد دوران هجران میزن. امیدوارم که بر تو سخت نگذشته باشم. خدا را در همه حال شاکرم. خطراتی هم که بود از طرف جهالت بود که در واقع از ناحیه خودم بود. وقتی تو را دیدم تمام قصه هایم برطرف شد. دوست من، خطر هنوز رفع نشده و درست بعد از این عذابهای شدیدتری خواهد بود که غالبا انسان را به هلاکت میکشاند. وسایلی که میتوانی با آن بعد از این از خود دفاع کنی فقط عصا و سپری خواهد بود و این کم است. امشب که شب جمعه است نزد خانوادت برو، شاید به یاد تو خیراتی از آنها سر بزند و اسباب امنیت تو در این مسافرت بیشتر شود. ای هادی، من از آنها مایوسم، چون آنها بیشتر به مسائل شخصی خودشان نگاه میکنند، علل خصوص که زنده ها مرده های خود را زود فراموش میکنند و دل سرد میشوند. در هر صورت همکنون برخیز و برو که معمولاً با رفتن تو یادی از تو می شود. امید از خداوند عزیز این رفتن تو را سبب قرار دهد تا از تو یادی شود. باشه، میروم. خدا پدرتان را بیامرزد. در زمان حیاتش خیلی راحت بودیم، هیچ وقت بچه ها گرسنه نمیخوابیدن. خدا بیامرزدش. یعنی چی؟ اینها چرا وضعشون این گونه است؟ زمان حیات من آنها خیلی احترام داشتن، اما اکنون خبری نیست، کسی به یاد آنها نیست. ظاهرا امور معاش آنها نیز مختل شده. بچه ها چقدر ژولیده و پشمرده شدن. خدایا بر اینها و بر من رحم کن.
این اسب از کجا آمده است؟ عیالت این را برای تو فرستاده است و این رحمت حق است که به صورت اسب در آمده و بهترین چیز در این منازل برای جلوگیری از پیاده روی که خیلی سخت است اسب می باشد. دعای تو نیز در حق آنها مستجاب شده است و آنها از این به بعد در رفاه و آسایش به سر می برند. ببین رفتن تو چقدر باعث خیر شده است. خود را آماده کن که وقت رفتن است. گفتی به کجا می روی آخر ز برم، هر جا که روی باز گرفتار منی. خیلی دقت کن. از این به بعد هر لحظه امکان دارد ناگهان وارد سرزمینی از عذاب شوی و این همان مسیری است که تو در دنیا طی کردی. افسار اسب را